طالبان یک باشنده ولسوالی مالستان را در شهر غزنی شهید کرد. خسورش و یک فرد دیگر که باشندگان جاغری هستند را با خود بردند. سلام بر شما، وقت بخیر. امروز 25 مارچ 2024 میلادی و برابر با 6 حمل سال 1403 هجری شمسی است. گروه طالبان با حمله بر یک خانه در ناحیه دوم شهر غزنی یک باشنده ولسوالی مالستان را به شهادت رساند. خسورش و یک فرد دیگر که باشندگان ولسوالی جاغری هستند را بازداشت و به جای نامعلوم منتقل کردند. این رویداد چهارشنبه شب هفته گذشته در قلعه میر از مربوطات ناحیه دوم شهر غزنی رخ داده است. منابع از فرد شهید به اسم محمد علی حقجو نام میبرد. به گفته منابع، آقای حقجو فرد ملکی بود و هیچ گونه سابقه کار در نظام را نداشت. او در اصل باشنده منطقه پشی ولسوالی مالستان ولایت غزنی است. طالبان در این رویداد خسور وی به اسم محمد علی ارباب و یکی دیگر از بستگان وی به اسم عزت الله را بازداشت و به جای نامعلوم منتقل کرده است. منابع میگن که طالبان ظاهرا در پی بازداشت محمد علی ارباب بوده است. آقای ارباب در گذشته مدت بسیار کم در خیزش‌های مردمی بوده. او باشنده هیچه ولسوالی جاغوری ولایت غزنی است. منابع میگن آقای ارباب بعد سقوط حکومت جمهوریت به پاکستان رفته بود، اما چند قبل به وطن برگشت. و هفته گذشته جهت اخذ پاسپورت به کابل رفته و سپس به غزنی برگشته و شب که این رویداد رخ داد در خانه دختر برادرش در قلعه میر مهمان بود. طالبان اما شب هنگام بر این خانه حمله میکند. وقتی نظامیان طالبان پشت دروازه میرسند، همه اعضای خانواده از ترس هر طرف فرار میکنند. محمد علی حقجو داماد محمد علی ارباب از پنجره خود را به داخل کوچه میاندازد و طالبان بر وی گلوله باری کرده و وی به شهادت میرسد. منابع میگوید که حداقل 4 مرمی بر وی اصابت کرده بود. محمد علی ارباب و فرد به اسم عزت الله که صاحب خانه بوده را بازداشت و با خود به جای نامعلوم منتقل کرده و تا حال خانواده هایشان از آنان اطلاعی ندارند. عزت الله نیز باشنده جاغری ولایت غزنی است. او در اصل از منطقه بابا می باشد. منابع میگویند که فردای آن روز پس از دفن خاک شهید خانواده های بازداشتی نزد طالبان می رود. اما این گروه منکر بازداشت ارباب و عزت الله شده است. منابع میگویند که مردم در قماندانی امنیه و استخبارات طالبان رفته و از مقام‌های طالبان خواستار پاسخگویی شده است. مقام‌های طالبان اما منکر شده و گفته است که از این رویداد اطلاعی ندارند. دوستان و نزدیکان این خانواده میگن که گروه طالبان باید به نگرانی خانواده ها پاسخ دهند و اکنون حداقل 2 فرد که در زندان این گروه به سر میبرند را رها سازند. آنان میگن اگر طالبان کدام سندی دارد که این افراد جرم کرده باشد، حداقل آنان را محکمه کرده و خانواده هایشان را نیز مطلع سازند. ولی این گونه رویه خشن و به قتل رساندن مردم در خانهشان و حملات شبانه باید متوقف شود. این ما بار اول نیست، بل در گذشته و در 3 سال گذشته گروه طالبان به بهانه‌های مختلف شهروندان کشور را به گلوله بسته و هرگز پاسخگو نبوده است.